قرون وسطی سده 500 تا 1500 میلادی که در اون قراره بپردازیم به قرن 14 میلادی. روزگاری سخت برای اروپاییان به خاطر مرگ سیاه همون طاعون و از یک طرف تحول عظیم علمی و فرهنگی در اروپا به علت آغاز رنسانس. بپردازیم به پل ارتباطی بین تاریخ و بازی منور رونز، بازی که جدیداً انتشار پیدا کرده و من میخوام توی این کلیپ از نظر تاریخی بررسیش کنیم و همچنین یکم براتون از بازی صحبت کنم که شناخت کافی رو داشته باشید. نبرد بین دو ابرقدرت امپراتوری انگلیس و فرانسه در کنار طاعون کل اروپا رو در اختیار خودش گرفت و سرانجام در قرن 21 ساخت بازی استراتژیک قرون وسطایی که قرار حس درونی تک تک مردم اون زمان رو واسمون تداعی کنه. بازی منور رونز روایتگر زندگی مردم و امپراتوری ها در قرن 14 میلادی هستش و همچنین جنگ برای بقا و تولید برای رفاه. توی این بازی قرار ما یه زمین انتخاب کنیم و شروع کنیم به ساخت و ساز و از یه محیط ساکت کوچیک به یه محیط شلوغ و قوی تبدیل میشیم. بازی استراتژیک ولی متفاوت با هر بازی استراتژیک تا الان دیدیم. نمیشه بی‌رویه شکار کنیم چون که اکوسیستم حیوانات به هم می‌ریزه. نمیشه روی زمین غیر حاصلخیز یا میوه کاشت چون قابل برداشت نیست و همچنین نمیشه بدون خوراک داممون رو پرورش بدیم. اینا همه ویژگی‌هایی که داخل این بازی ما شاهدشون هستیم. توی قرن 14 ما شاهد تحول رنسانس هستیم، تحولی که معروف به تحول علمی و فرهنگی در همه اروپا میباشه. توی بازی ما میتونیم این تحول رو لمس کنیم، یعنی در ابتدا با یه بخش کوچیک و سربازانی که هم کشاورز هستن و هم محافظان دهکده به بخش بزرگ و با امکانات پیشرفته تبدیل بشیم. اونتونه سازماندهی کنیم و هر شخصی چه کاری انجام. تا الان پلی زدیم بین تاریخ و بازی. حالا می‌خوایم خصوصیات ظاهری بازی که از تاریخ الگو برداری کردن رو نشون بدیم. اول از همه لباساش. شما دقت کنید لباسایی که توی این بازی برای سربازان، اشخاص خود دهکده، مردم عادی به کار رفته، دقیقاً همون لباسایی هستش که توی قرن 14 میلادی در اروپا بین مردم رایج بود. سربازاشون از سلاحایی دارن استفاده می‌کنن و از ظاهری دارن استفاده می‌کنن که همون سلاح و همون ظاهر توی قرن 14 اثر رنسانس و پیشرفت اروپا بود. مورد بعدی نحوه ساخت خونه‌هاش و همچنین گسترش محیط. ساخت این خونه‌ها دقیقاً همون نقشه و همون بناهایی هستش که داخل اثر رنسانس در اروپا قرار شد ساخته بشه و همچنین نحوه ساخت خونه‌هاشون برمیگرده به قرن 14 میلادی. بله دوست، توی این بازی ما شاهد زندگی در قرن 14 میلادی هست. اگر می‌خوایم به طور دقیق نبض کنیم رو توی این قرن و همچنین اروپا و تمام تجربیاتش بهتون پیشنهاد می‌کنم حتما این بازی شگفت‌انگیز رو بازی کنید. توی این بازی شما نقش یه ارباب قرون وسطایی رو دارید که از طریق جنگ گسترش قلمرو میدید و از طریق داد و ستد و زراعت تقویت قلمرو. دقت داشته باشید نیست توی این بازی با یک کلیک سرباز جایی بزنید، اصلا اینطور نیست. پس خیلی دقت کنید که نبرداتون به بهترین شکل ممکن نقشه حمله رو بچینید، چون هر سرباز توی این بازی شخصی هست در قلمرو و با خانواده و ازش ارزش اقتصادی ما میتونیم برداشت. پس اینطوری نیستش که شما یه سرباز رو از دست بدید و با یک کلیک توی سربازخونه بتونید سرباز بشید. شما اگر یه سربازی رو از دست بدید از نظر اقتصادی و اون شغل اون شخص داخل اون مزرعه به مشکل میاد. تمام این جزئیات توی این بازی ذره ذره به کار. فکر کنم تا اینجا تونسته باشم بهتون کلی ارتباطی بین تاریخ و بازی رو نشون داده باشم. پس با حس مسئولیت پذیری و دقت زیاد و حس جنگ و تو قرن 14 میریم به سمت این بازی.